4 میثاق، کتاب خرد سرخپوستان تولتک، نویسنده دون میگل رویز، مترجم دلارا قهرمان. فصل آخر. راه تولتک ها به سوی آزادی، شکستن میثاق‌های قدیمی. همه از آزادی حرف میزنند. در همه جای دنیا مردم مختلف، نژادهای گوناگون و کشورهای متفاوت به خاطر آزادی می جنگند. اما آزادی چیست؟ ما آمریکاییان مدعی هستیم که در کشوری آزاد زندگی می کنیم. اما آیا ما واقعاً آزاد هستیم؟ آیا آزادیم که همان کسی باشیم که حقیقتاً هستیم؟ پاسخ منفی است. ما آزاد نیستیم. آزادی حقیقی مربوط به روان و جان بشر است. یعنی آزاد باشیم که آنکه واقعاً هستیم باشیم. چه کسی مانع آزادی ماست؟ ما دولت را مقصر می‌دانیم، آب و هوا را مقصر می‌دانیم، والدینمان را مقصر می‌دانیم، مذهب و خداوند را مقصر می‌دانیم. واقعاً چه کسی مانع آزاد بودن ماست؟ ما خودمان مانع آزادی خویش هستیم. آزاد بودن واقعاً چه معنایی دارد؟ گاهی اوقات ما ازدواج می‌کنیم و می‌گوییم که آزادی خود را از دست داده‌ایم. بعد طلاق می‌گیریم ولی باز هم آزاد نیستیم. چه چیز مانع ما می‌شود؟ چرا نمی‌توانیم خودمان باشیم؟ ما خاطراتی از زمانهای دور داریم، وقتی که آزاد بودیم و دوست داشتیم آزاد باشیم. اما فراموش کردیم که آزادی واقعاً چه معنایی دارد. اگر بچه 2 یا 3 یا 4 ساله‌ای را نگاه کنیم، شاید انسانی آزاد را ببینیم. چرا این انسان آزاد است؟ چون این انسان هر چه می‌خواهد می‌کند. انسان موجودی کاملاً وحشی است، درست مثل گل، مثل درخت یا حیوانی که اهلی نشده باشد. وحشی. و اگر انسان‌های 2 ساله را در نظر بگیریم، متوجه می‌شویم که اغلب اوقات این انسان‌ها لبخند دلپذیری بر لب دارند و دارند تفریح می‌کنند. آنها دارند جهان را کشف می‌کنند. از بازی کردن نمی‌ترسند. آنها وقتی صدمه می‌بینند، وقتی گرسنه هستند، وقتی برخی از نیازهایشان برآورده نشده باشد، می‌ترسند. اما قصه گذشته را نمی‌خورند، مضطرب آینده نیستند و تنها در زمان حال زندگی می‌کنند. بچه‌های کوچک از بیان احساسات واقعی خود نمی‌ترسند. آنها به قدری مهربان هستند که اگر عشق ببینند در آن ذوب می‌شوند. آنها اصلاً از دوست داشتن نمی‌ترسند. این توصیف یک انسان طبیعی است. ما در کودکی از آینده نمی‌ترسیم و از گذشته شرم نداریم. تمایل انسانی و طبیعی ما این است که از زندگی لذت ببریم، بازی کنیم، کشف کنیم، شاد باشیم و دوست بداریم. اما چه بر سر انسان بزرگسال آمده است؟ چرا ما این همه فرق کرده ایم؟ چرا وحشی نیستیم؟ از دیدگاه قربانی می توانیم بگوییم که اتفاق غم‌انگیزی برایمان افتاده است و از دیدگاه جنگجو می توانیم بگوییم که آنچه برایمان پیش آمده طبیعی است. اتفاقی که واقعا افتاده این است که ما حالا یک کتاب قانون شخصی داریم و یک قاضی بزرگ و یک قربانی که زندگی ما را اداره می کنند. ما به دلیل وجود این قاضی و این قربانی دیگر آزاد نیستیم و نظام باورهای ما اجازه نمی‌دهد که آنچه واقعا هستیم باشیم. به محض اینکه ذهن ما با همه این آشغال‌ها برنامه‌ریزی شد، ما دیگر شادمان نیستیم. این زنجیره آموزش‌ها از انسانی به انسان دیگر و از نسلی به نسل دیگر در جامعه بشری کاملا متعارف است. نیازی نیست که والدین خود را سرزنش کنیم که به شما آموخته‌اند مثل آنها باشیم. آنها جز آنچه می‌دانستند چه چیزی می‌توانستند به شما بیاموزند؟ آنها بهترین کاری را که از دستشان برمی‌آمد کردند و اگر به شما آزار رساندند به دلیل نحوه اهلی شدن خودشان، ترس‌های خودشان و باورهای خودشان بوده است. آنها بر برنامه‌ریزی که دریافت کرده بودند تسلطی نداشتند، پس نمی‌توانستند رفتاری متفاوت داشته باشند. هیچ نیازی نیست که والدین یا کسانی که از ما سوء استفاده کردند از جمله خودمان را سرزنش کنیم. اما وقت آن فرا رسیده است که جلوی سوء استفاده را بگیریم. زمان آن فرا رسیده که خود را از تسلط قاضی برهانیم و این کار از طریق تغییر بنیادی میثاق‌ها امکان پذیر است. دیگر وقت آن فرا رسیده است که از نقش قربانی خلاص شویم. خود واقعی هر یک از ما کودک کوچکی است که هنوز رشد نیافته است.
گاهی اوقات وقتی به ما خوش می‌گذرد یا داریم بازی می‌کنیم، وقتی احساس شادی می‌کنیم، وقتی نقاشی می‌کنیم یا شعر می‌نویسیم یا پیانو می‌نوازیم یا به هر طریقی احساسات خود را بیان می‌کنیم، این کودک بیرون می‌آید. اینها شادمانه‌ترین لحظات زندگی ما هستند. وقتی خود واقعی ما بیرون می‌آید، وقتی به گذشته نمی‌اندیشیم و دلواپس آینده نیستیم، آن وقت شبیه بچه‌ها می‌شویم. اما یک چیز هست که همه اینها را عوض می‌کند و ما به آن مسئولیت می‌گوییم. قاضی می‌گوید صبر کن، تو مسئولی. وظایفی داری که باید انجام بدی، باید کار کنی، باید مدرسه بری، باید زندگی رو اداره کنی. همه این مسئولیت‌ها به ذهن هجوم می‌آورند. آن وقت چهره ما عوض می‌شود و دوباره جدی می‌شویم. اگر وقتی که بچه‌ها ادای بزرگسالان را در می‌آورند نگاهشان کنید، می‌بینید که چهرهشان تغییر می‌کند. می‌گویند مثلا من یک وکیل هستم. آن وقت صورت جدی یک آدم بزرگ را به خود می‌گیرند. ما به دادگاه می‌رویم و همان چهره را در آنجا می‌بینیم و این همان است که هستیم. ما هنوز بچه‌ایم، اما آزادی خود را از دست داده‌ایم. آزادی که از دست داده ایم، آزادی خود بودن و بیان خود است. اما اگر به زندگی خود نگاه کنیم، می‌بینیم که بیشتر وقتمان صرف کارهایی می‌شود که برای خوشایند دیگران انجام می‌دهیم. برای پذیرفته شدن از سوی دیگران به جای زندگی کردن برای خود. این اتفاقی است که برای آزادی ما افتاده است و ما در جامعه خود و در همه جوامع بشری می‌بینیم که از هر 1000 نفر 999 نفر اهلی شدند. بدتر از همه اینکه بیشتر ما از عدم آزادی خویشتن آگاه نیستیم. چیزی در درون ما نجوا می‌کند که آزاد نیستیم، ولی ما نمی‌فهمیم که آن چیست و چرا آزاد نیستیم. مشکل بیشتر آدم‌ها این است که زندگی می‌کنند بی آنکه دریابند ذهنشان تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و به همین دلیل فرصتی برای آزاد بودن ندارند. اولین گام به سوی آزادی شخصی آگاهی نام دارد. ما نیاز داریم که بدانیم آزاد نیستیم تا بتوانیم به سوی آزادی برویم. ما نیاز داریم که از مشکل آگاه باشیم تا بتوانیم آن را حل کنیم. آگاهی قدم اول است. چون اگر آگاه نباشیم هیچ چیز را نمیتوانیم تغییر دهیم. اگر ندانیم که ذهنمان پوشیده از زخم‌ها و پر از سموم عاطفی است، نمیتوانیم دست به پاکسازی و شفای زخم‌ها بزنیم و به رنج کشیدن ادامه میدهیم. هیچ دلیلی برای رنج کشیدن وجود ندارد. با آگاهی شما می توانید عصیان کنید و بگویید دیگر کافی است. می توانید به دنبال راهی برای شفا یافتن و تغییر دادن رویای شخصی خیش باشید. رویای این سیاره تنها یک رویاست، واقعیت ندارد. اگر به داخل این رویا بروید و با باورهای خیش رو در رو شوید، خواهید دید بسیاری از این باورها که شما را به سوی ذهنی زخمی هدایت کرده اند، حتی حقیقت ندارند. در خواهید یافت که این همه سال درد و رنج بیهوده کشیده اید. چرا؟ چون نظام باورهایی که به ذهن شما داده شده بود بر دروغ استوار بود. برای همین است که اهمیت دارد استاد رویای خیش شوید. برای این است که تولتک ها استادان رویا شدند. زندگی شما تجلی رویایتان و یک هنر است و اگر از رویایتان لذت نمیبرید، هر زمان که بخواهید میتوانید زندگیتان را تغییر دهید. استادان رویا از زندگی خود یک شاهکار می‌آفرینند. آنها با انتخاب‌هایی که می‌کنند رویای خیش را در اختیار می‌گیرند. هر چیزی نتایجی دارد و استاد رویا از نتایج آگاه است. تولتک بودن یک طریقه زندگی است. طریقه‌ای از زندگی است که در آن مرید و مراد وجود ندارد، که در آن شما حقیقت خیش را دارید و بر مبنای حقیقت خیش زندگی می‌کنید. یک تولتک خردمند می‌شود، وحشی می‌شود و دوباره آزاد می‌شود. سه نوع استادی هست که به انسانها کمک می‌کند تولتک شوند. اولین آنها استادی در آگاهی است. یعنی شما آگاه شوید که واقعاً چه کسی هستید و چه امکاناتی دارید. دومین آنها استادی در دگرگونی است. چگونه تغییر کنید؟ چگونه از اهلی شدن گذشته رها شوید؟ سومین آنها استادی در نیت است. نیت از دیدگاه تولتک ها آن بخش از زندگی است که دگرگونی انرژی را ممکن می‌سازد. یگانه موجودی که به طور ناپیدا همه انرژی ها را احاطه کرده است و ما آن را خدا می نامیم. نیت همان زندگی است، همان عشق بی قید و شرط است. استادی در نیت همان استادی در عشق است.
هنگامی که از راه تولتک ها به سوی آزادی سخن میگوییم متوجه میشویم که آنها نقشه کاملی برای درهم شکستن اهلی شدگی و رسیدن به آزادی دارند. آنها قاضی و قربانی و نظام باورها را به انگلی تشبیه می کنند که ذهن آدمی را اشغال کرده است. از دیدگاه تولتک ها همه انسان هایی که اهلی شده اند بیمار هستند. آنها بیمارند چون انگلی بر ذهن و مغزشان تسلط دارد. غذای این انگل عواطف منفی است که زایده ترس هستند. اگر به توصیفی که از انگل می شود توجه کنیم می بینیم که آن را موجودی زنده می دانند که از زندگی موجودات دیگر تغذیه می کند. انرژی آنها را می مکد بیان که در عوض هیچ کمک مفیدی انجام دهد و به تدریج به میزبان خود صدمه می زند. قاضی، قربانی و نظام باورها کاملا در این توصیف منطبق هستند. آنها با هم موجودی زنده را می سازند که از انرژی عاطفی روانی پدید آمده است و این انرژی زنده است. البته این انرژی مادی نیست، اما عواطف هم از انرژی مادی تشکیل نشدند. رویاهای ما نیز از انرژی مادی نیستند، اما می دانیم که وجود دارند. یکی از کارکردهای مغز تبدیل انرژی مادی به انرژی عاطفی است. مغز ما کارخانه عواطف است و گفتیم که مهمترین کارکرد ذهن رویا دیدن است. تولتک ها معتقدند که انگل، قاضی، قربانی و نظام باورها بر ذهن ما مسلط هستند و رویای شخصی ما را در اختیار دارند. انگل از طریق ذهن ما رویا می‌بیند و از طریق جسم ما زندگی می‌کند، اما از طریق عواطفی که زایده ترس هستند به حیات خود ادامه می‌دهد و از طریق رنج و فاجعه آفرینی رشد می‌یابد. آزادی که ما در جستجویش هستیم استفاده کردن از ذهن و جسم خودمان و زیستن زندگی خویشتن است، به جای اینکه بر اساس نظام باورهایمان زندگی کنیم یا در واقع نظام باورها به جای ما زندگی کنند. وقتی کشف کردیم که ذهن ما تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و ما یه حقیقی به کناری گذاشته شده، آن وقت فقط دو راه داریم. یکی این است که به زندگی همیشگی خود ادامه دهیم، تسلیم قاضی و قربانی بمانیم و به زندگی در رویای سیاره زمین ادامه دهیم. انتخاب دیگر این است که همان کاری را کنیم که وقتی کودک بودیم و والدین ما می‌کوشیدند ما را رام و اهلی کنند انجام می‌دادیم. می‌توانیم عصیان کنیم و بگوییم نه. می‌توانیم علیه انگل اعلام جنگ کنیم، علیه قاضی و قربانی. جنگی برای به دست آوردن استقلال خیش، جنگی برای کسب حق استفاده از ذهن خیش و مغز خیش. برای این است که در همه سنت‌های شمنی آمریکایی از کانادا گرفته تا آرژانتین مردم خود را جنگجو می‌نامند، زیرا آنان در مبارزه دائمی با این انگل ذهنی به سر می‌برند. این معنای حقیقی جنگجوست. جنگجو کسی است که علیه اشغال انگل می‌جنگد. او عصیان می‌کند و اعلام جنگ می‌نماید. اما جنگجو بودن به این معنا نیست که همیشه برنده می‌شویم. ما ممکن است پیروز شویم، ممکن است شکست بخوریم، اما همواره بیشترین تلاشمان را می‌کنیم و دست کم یک فرصت برای آزادی مجدد داریم. انتخاب این مسیر به ما دست کم اعتبار عصیان را می‌بخشد و تضمین می‌کند که ما دیگر قربانی بی‌دفاع عواطف وسواسگونه و بوالهوسانه خویش یا عواطف مسموم دیگران نخواهیم بود. حتی اگر مقهور دشمن بشویم، یعنی مقهور انگل، باز هم از گروه قربانیانی نخواهیم بود که مبارزه نمی‌کنند. نهایت پیروزی جنگجو این است که ماورای رویای سیاره زمین قرار گیرد و رویای شخصی خویش را مبدل به رویای بهشت کند. بهشت هم مانند دوزخ در درون ذهن ما جا دارد. آنجا مکانی است برای شادی و مسرت، مکانی است که در آن آزادیم دوست داشته باشیم و واقعاً خودمان باشیم. ما می توانیم در همین زندگی به بهشت دست یابیم. نیازی نیست صبر کنیم تا پس از مرگ به آنجا برویم. خداوند همواره حضور دارد و ملکوت بهشت همه جا هست. اما نخست ما باید چشمی برای دیدن و گوشی برای شنیدن حقیقت داشته باشیم. ما نیاز داریم که از این انگل آزاد شویم. این انگل را میتوان به غولی تشبیه کرد که هزاران سر دارد. هر سر این انگل یکی از ترس‌هایی است که ما داریم. اگر می‌خواهیم آزاد باشیم، باید انگل را نابود کنیم. یک راه رو در رو شدن با آن است. یعنی اینکه ما با ترس‌های خود یکی یکی رو در رو شویم. این روندی کند اما نتیجه بخش است. هر بار که ما با یکی از ترس‌هایمان رو در رو می‌شویم، کمی آزادتر می‌گردیم. راه دوم برخورد با آن این است که انگل را تغذیه نکنیم. اگر به انگل غذا نرسانیم، از گرسنگی می‌میرد.
برای این کار باید مهار عواطف خود را به دست بگیریم. باید از سوخت رساندن به عواطف ناشی از ترس دست برداریم. گفتنش آسان است، اما انجام دادنش بسیار دشوار است. دشوار است چون قاضی و قربانی بر ذهن ما تسلط دارند. سومین راه حل تشرف مرگ است. تشرف مرگ در بسیاری از سنت‌ها و مکتب‌های باطنی سراسر جهان وجود دارد. در مصر، هند، یونان و آمریکا این مرگی است نمادین که انگل را می‌کشد بی آنکه به بدن مادی ما آسیب بزند. وقتی ما به طور نمادین می‌میریم، انگل هم باید بمیرد. این راه حل سریعتر از دو راه قبلی به نتیجه می‌رسد، اما از هر دوی آنها سخت‌تر است. شجاعت زیادی می‌خواهد تا با فرشته مرگ رو در رو شویم. نیاز به توان زیادی دارد. بیایید نگاه دقیق‌تری به این سه راه حل بیاندازیم. اولین راه حل، هنر دگرگونی. رویای دقت دوم. ما آموختیم که رویایی که در آن به سر میبریم نتیجه رویای جامع است که توجه ما را به آن جلب کردند و از طریق باورهایمان آن را تغذیه میکنیم. روند اهلی سازی را میتوان رویای دقت اول نامید، زیرا در طی آن توجه ما برای اولین بار جلب شده. اولین رویای زندگیمان را از آن طریق خلق کرده ایم. یکی از راه‌های تغییر باورهایتان این است که توجه خود را بر همه این باورها و میثاق‌ها متمرکز کنید. میثاق‌هایی را که با خود در گذشته بسته‌اید عوض کنید. در طی انجام دادن این کار شما برای بار دوم از توجه خود استفاده می‌کنید و بدین ترتیب رویای دقت دوم یا رویای جدید شکل می‌گیرد. تفاوت عمده در این است که حالا شما معصوم نیستید. وقتی کودک بودید این گونه نبود، چون شما انتخاب دیگری نداشتید. اما حالا دیگر کودک نیستید. حالا به اختیار شماست که آنچه را می‌خواهید باور کنید یا نکنید. می توانید هر چه را می خواهید باور کنید و این شامل باور کردن خود هم می شود. اولین قدم آگاهی از وجود مه درون ذهن است. باید آگاه شوید که تمام مدت در حال رویا دیدن هستید. تنها با آگاهی است که دگرگونی رویا ممکن می شود. اگر آگاه شوید که کل ماجرای زندگی شما نتیجه باورهای شماست و آنچه باورش کرده اید واقعیت ندارد، آنگاه می توانید این وضعیت را تغییر دهید. هرچند برای اینکه واقعاً باورهای خود را تغییر دهید، نیاز دارید توجهتان را بر آن چیزی متمرکز کنید که مایل به تغییرش هستید. باید بدانید کدام یک از میثاقهای قبلی را می‌خواهید تغییر دهید تا بتوانید این کار را بکنید. گام بعدی گسترش آگاهی نسبت به همه محدودیت‌هایی است که به خود تحمیل می‌کنید. باورهایی که بر اساس ترس استوار شده‌اند، شما را ناخرسند و محدود می‌کنند. باید فهرستی از همه این باورهای محدود کننده، همه میثاقهای مبتنی بر ترس تهیه کنید و از طریق این روند است که شما آغاز به دگرگونی می‌کنید. تولتک‌ها آن را هنر دگرگونی می‌نامند که خود استادی کاملی است. شما از طریق تغییر میثاقهای مبتنی بر ترسی که موجب رنجتان می‌شوند، به استادی در دگرگونی دست می‌یابید و آنگاه به برنامه‌ریزی مجدد ذهن خویش به هر طریقی که مایل هستید می‌پردازید. یکی از روش‌های این کار کشف و عمل به باورهایی همچون 4 میثاق است. تصمیم به اجرای 4 میثاق اعلام جنگ علیه انگل برای کسب مجدد آزادی است. 4 میثاق امکان پایان بخشیدن به رنج‌های عاطفی را فراهم می‌کند و می‌توانند درهای زندگانی سرشار از شادمانی و آغاز رویای جدید را به رویتان بگشایند. دیگر به خودتان بستگی دارد که اگر مایل باشید از امکانات رویای جدید خویش بهره برداری کنید. 4 میثاق برای این خلق شده اند که شما را در هنر دگرگونی همراهی کنند و به شما کمک کنند تا میثاق‌های محدود کننده را در هم بشکنید، توان شخصی بیشتری کسب کنید و قوی‌تر شوید. شما هرچه قوی‌تر بشوید، میثاق‌های بیشتری را می‌توانید در هم بشکنید تا زمانی که به هسته مرکزی این میثاق‌ها دست یابید و بر آنها فائق شوید. دست یافتن به هسته مرکزی این میثاق‌ها را من رفتن به صحرا می‌نامم. شما هنگامی که به صحرا می‌روید با شیاطین خود رو در رو می‌شوید و هنگامی که از صحرا باز می‌گردید همه این شیاطین مبدل به فرشته می‌شوند. عمل به 4 میثاق جدید حرکتی از جایگاه اقتدار است. شکستن طلسم جادویی سیاه در ذهن شما نیاز به توان شخصی زیادی دارد. شما هر بار که یکی از میثاق‌ها را در هم می‌شکنید، نیروی فوق‌العاده به دست می‌آورید. باید با شکستن میثاق‌های خیلی کوچیک آغاز کنید که به قدرت کمتری نیاز دارند.
وقتی میثاق‌های کوچکتر در هم شکستند، نیروی شما رو به افزایش می‌گذارد تا جایی که بالاخره میتونید با شیاطین بزرگ ذهن خیش رو در رو شوید. مثلا دخترک کوچکی که به او گفته شده بود آواز نخواند، حالا 20 سال دارد و هنوز هم آواز نمیخواند. یکی از راه‌های فائق شدن در این باور که صدای زشتی دارد این است که به خود بگوید من سعی میکنم بخونم، حتی اگر این کار را به خوبی انجام ندم. آن وقت او میتواند وانمود کند که کسی برایش دست میزند و میگوید واو، خیلی قشنگ بود. این کار میثاق را به مقدار ناچیزی کمرنگ میکند، اما هنوز آن را در هم نمیشکند. با این همه او کمی توان و شجاعت به دست میآورد که این کار را دوباره و دوباره تکرار کند تا اینکه بالاخره موفق به در هم شکستن این میثاق شود. این یک راه خروج از دوزخ است. شما به جای هر میثاق دردآوری که میشکنید باید یک میثاق شادی‌آور بگذارید. این موجب می شود که میثاق قبلی دیگر نتواند بازگردد. اگر میثاق جدید بتواند همان مقدار فضا را اشغال کند، آن وقت میثاق قبلی هرگز نمیتواند برگردد چون جایش پر شده است. باورهای غریبی در ذهن وجود دارند که این روند را ناامیدانه جلوه میدهند. به همین دلیل است که باید قدم به قدم پیش بروید و با خودتان شکیبا باشید، چون این روند کند است. نحوه زندگی فعلی شما نتیجه سالها اهلی شدن است. نمی توانید امیدوار باشید که این اهلی شدن در عرض یک روز نابود شود. شکستن میثاق‌ها بسیار دشوار است، چون ما قدرت کلام را که قدرت اراده ماست به هر میثاق افزوده ایم. ما نیاز به همان مقدار قدرت داریم تا میثاق قبلی خود را باطل کنیم. با قدرتی کمتر از آنچه آن موقع به کار برده ایم نمی توانیم موفق شویم. به علاوه همه توان شخصی ما برای حفظ میثاق‌هایی که با خود بسته ایم سرمایه گذاری شده‌اند. به همین دلیل است که میثاق‌های ما عملاً مثل اعتیادی قوی هستند. ما به این گونه بودن معتادیم. به خشم، حسادت و ترحم به حال خیش معتادیم. به باورهای معتادیم از این قبیل: من به اندازه کافی خوب نیستم، به اندازه کافی باهوش نیستم. چرا سعی کنم؟ دیگران این کار رو میکنن چون از من بهترن، ولی من نمیتونم انجام بدم، پس سعیم نمیکنم. همه این میثاق‌های قدیمی که بر رویای ما از حیات حاکمیت دارند، نتیجه تکرارهای دائمی هستند. بنابراین برای اجرای 4 میثاق شما نیاز به تکرار دارید. تمرین میثاق‌های جدید زندگی شما را بهتر می‌کند. تمرین است که استاد را می‌سازد. دومین راه حل: انضباط جنگجو. تسلط بر رفتارهای خویشتن. تصور کنید که یک روز صبح زود که از خواب بیدار می‌شوید، پر از شور و شوق هستید، احساس خوبی دارید، شاد و سرشار از انرژی هستید تا روزتان را آغاز کنید. بعد موقع صبحانه با همسرتان دعوا می‌کنید و سیلی از عواطف ناخوشایند شما را در بر می‌گیرد. عصبانی می‌شوید و در احساس خشم مقدار زیادی از اقتدار شخصی خود را تلف می‌کنید. پس از دعوا احساس می‌کنید که خالی شده اید و فقط دلتان می‌خواهد بروید گریه کنید. در واقع به قدری خسته هستید که به اتاقتان می‌روید، از حال می‌روید و سعی می‌کنید بهبود پیدا کنید. تمام روز را غرق در عواطف ناخوشایند سر می‌نمایید. انرژی کافی برای بیرون رفتن ندارید و تنها چیزی که می‌خواهید فاصله گرفتن از همه کس و همه چیز است. ما هر روز با مقداری انرژی روانی، عاطفی و جسمی از خواب برمیخیزیم و این انرژی را طی روز مصرف می‌کنیم. اگر به عواطفمان اجازه دهیم که همه انرژی ما را مصرف کنند، دیگر انرژی برای تغییر زندگی یا نیرو دادن به دیگران نخواهیم داشت. چگونه دیدن جهان بستگی به عواطفی دارد که احساس می‌کنیم. وقتی عصبانی هستیم، همه چیز به نظرمان غلط و نامطلوب می‌رسد. هیچ چیز سر جای خودش نیست. همه چیز را سرزنش می‌کنیم، حتی هوا را. چه بارانی باشد و چه آفتابی، خوشایند ما نیست. وقتی غمگین هستیم، همه چیز در اطرافمان غم‌انگیز می‌شود و ما را به گریه می‌اندازد. به درختان نگاه می‌کنیم، احساس اندوه به ما دست می‌دهد. باران را نگاه می‌کنیم و همه چیز اندوهگین به نظرمان می‌رسد. شاید آسیب پذیر شده ایم و نیاز داریم که از خود محافظت کنیم، چون نمی‌دانیم در چه لحظه‌ای ممکن است مورد حمله قرار بگیریم. به هیچ چیز و هیچ کس اعتماد نداریم. همه اینها به این دلیل است که با چشمان ترس به دنیا می‌نگریم. تصور کنید که ذهن انسان هم مثل پوست اوست.
وقتی به پوست سالم دست میزنید احساس بسیار خوشایندی پیدا میکنید. پوست برای لمس کردن ساخته شده و احساس لمس کردن شگفت انگیز است. حالا تصور کنید که پوست شما زخمی شده و چرک کرده است. اگر به پوست زخمی دست بزنید به آن صدمه میزنید. پس سعی میکنید آن را بپوشانید و محافظت کنید. دوست ندارید کسی به زخم شما دست بزند چون آزار میبینید. حالا تصور کنید که همه انسان‌ها دچار ناراحتی پوستی هستند. هیچ کس نمیتواند به دیگری دست بزند چون به او آسیب میرساند. همه زخم‌هایی روی پوستشان دارند و بنابراین پوست زخمی و چرکین عادی به نظر میرسد و درد و رنج هم عادی و متعارف محسوب می شود. و ما باور داریم که این روال عادی است. می توانید تصور کنید که اگر همه انسان‌ها ناراحتی پوستی داشته باشند، ما چگونه رفتار خواهیم کرد؟ مسلماً به سختی یکدیگر را در آغوش می‌گیریم، چون این کار بسیار دردناک است. بنابراین نیاز پیدا می‌کنیم که بین خود و دیگران فاصله زیادی ایجاد کنیم. ذهن بشری دقیقاً به پوست زخمی و چرکین می‌ماند. هر انسانی جسمی عاطفی دارد که کاملاً از زخم‌های چرکین پوشیده شده است. هر زخمی با یک سم عاطفی چرکی شده. سم همه عواطفی است که موجب رنج کشیدن ما می‌شوند، مثل نفرت، خشم، حسادت و غم. یک عمل غیرعادلانه زخمی را در ذهن ما می‌گشاید و ما با سم عاطفی واکنش نشان می‌دهیم به دلیل باورها و مفاهیمی که درباره بی‌عدالتی و انصاف در سر داریم. ذهن به قدری زخمی و پر از سم است که همه این ذهن زخمی و مسموم را طبیعی می‌دانند، چون روند اهلی شدن آن را ایجاد کرده است. این وضعیت عادی تصور می‌شود، ولی من می‌توانم به شما بگویم که عادی نیست. ما دارای رویایی غیر کارکردی از سیاره خود هستیم و انسان‌ها روحاً بیمار هستند و این بیماری ترس نام دارد. نشانه‌های این بیماری همه عواطفی است که موجب رنج بشر می‌شوند: خشم، نفرت، غم، حسادت و خیانت. وقتی که ترس خیلی زیاد باشد، ذهن منطقی از کار می‌افتد و ما این را بیماری روانی می‌خوانیم. وقتی که ذهن بسیار ترسیده باشد و زخم‌ها بسیار دردناک باشند، رفتار روانپریشانه‌ای ظاهر می‌شود و در این صورت قطع رابطه با جهان بیرون بهتر و مطمئن‌تر به نظر می‌رسد. اگر ما بتوانیم وضعیت ذهنی خود را یک بیماری ببینیم، راه مداوای آن را می‌یابیم. دیگر لزومی ندارد که به رنج کشیدن ادامه بدهیم. اول از همه ما به حقیقت نیاز داریم تا زخم‌های عاطفی را بگشاید، زهر آنها را خارج کند و زخم‌ها را کاملاً شفا دهد. چگونه می‌توانیم این کار را بکنیم؟ باید کسانی را که احساس می‌کنیم در حق ما ظلم روا داشته‌اند ببخشاییم. نه به این دلیل که آنها لایق بخشایش هستند، بلکه به این دلیل که ما خودمان را بیشتر از آن دوست داریم که حاضر باشیم بهای این ظلم را بپردازیم. بخشایش تنها راه شفا یافتن است. ما می‌توانیم بخشایش را برگزینیم چون نسبت به خویشتن احساس همدردی داریم. می‌توانیم احساس رنجش را رها کنیم و اعلام نماییم: دیگر کافی است. من دیگر نمیخواهم قاضی بزرگی باشم که علیه خودم رأی میدهم. دیگر نمیخواهم خود را مورد آسیب و سوء استفاده قرار دهم. دیگر نمیخواهم قربانی باشم. بس است. وقتی خودتان را بخشیدید، احساس طرد خویشتن در ذهن شما از بین می رود. پذیرش خویشتن آغاز می شود و عشق به خود با چنان شدتی رشد می کند که شما نهایتاً خود را همانطور که هستید می پذیرید. و این آغاز انسان آزاد است. بخشایش کلید آزادی است. وقتی کسی را ببینید بیان که دیگر واکنش عاطفی ناخوشایندی نسبت به او داشته باشید، می‌فهمید که او را بخشیده اید. نام آن شخص را می‌شنوید و دیگر واکنش ناخوشایندی نشان نمی‌دهید. وقتی کسی به آن زخم قدیمی دست بزند و این دیگر شما را نیازارد، می‌فهمید که واقعاً موفق به بخشیدن شده اید. حقیقت مانند تیغ جراحی است. حقیقت دردناک است، زیرا زخم‌هایی را که توسط دروغ‌ها پوشیده شده اند باز می‌کند و آن وقت است که شفا آغاز می‌شود. این دروغ‌ها همان چیزی است که ما نظام انکار می‌نامیم. خوب است که ما نظام انکار داریم، چون اجازه می‌دهد که زخم‌ها را بپوشانیم و به فعالیت ادامه دهیم. اما وقتی که دیگر زخمی نداریم یا سمی نداریم، نیازی به دروغ گفتن نیست. ما نیازی به نظام انکار نداریم، چون ذهن سالمی داریم که مثل پوست سالم میتواند لمس شود بیان که آزار ببیند. وقتی ذهن پاکیزه و سالم است، لمس شدن برایش خوشایند است. مشکل بیشتر افراد این است که مهار عواطف خویش را از دست میدهند.
آنگاه عواطف هستند که رفتارهای انسان را در اختیار دارند و نه برعکس. وقتی اختیار از دستمان خارج می شود، چیزهایی می گوییم که نباید بگوییم و کارهایی می کنیم که نباید بکنیم. به همین دلیل اهمیت زیادی دارد که با کلام خویش گناه نکنیم و تبدیل به جنگجوی معنوی شویم. ما باید بیاموزیم که عواطف خویش را مهار کنیم تا از این راه توان کافی برای تغییر میثاق‌های مبتنی بر ترس به دست آوریم. از دوزخ بگریزیم و بهشت شخصی خویشتن را بیافرینیم. ما چگونه میتوانیم تبدیل به جنگجو شویم؟ برخی خصوصیات جنگجو در همه جای دنیا یکسان است. جنگجو آگاه است. این بسیار مهم است. ما آگاهیم که در جنگ هستیم و جنگ درون ذهن ما نیاز به انضباط دارد. نه انضباط یک سرباز، بلکه انضباط یک جنگجو. نه انضباط تحمیل شده از بیرون که به ما میگوید چه بکنیم چه نکنیم، بلکه انضباط برای اینکه در هر شرایطی خودمان باشیم. جنگجو تسلط دارد، نه بر دیگران، بلکه بر عواطف خویشتن، بر نفس خویشتن. وقتی ما تسلطمان را از دست می‌دهیم است که عواطف خود را سرکوب می‌کنیم، نه وقتی که تسلط داریم. تفاوت عمده بین جنگجو و قربانی در این است که قربانی سرکوب می‌کند، اما جنگجو مهار می‌کند، خویشتن‌داری می‌کند. قربانی سرکوب می‌کند چون می‌ترسد عواطف خود را نشان دهد و می‌ترسد آنچه را می‌خواهد بگوید. مهار کردن و خویشتن‌داری همان سرکوب کردن نیست. مهار کردن یعنی تسلط بر عواطف و بیان آنها در موقع مناسب، نه زودتر و نه دیرتر. برای همین است که جنگجوها بی‌عیب و نقص عمل می‌کنند. آنها تسلط کامل بر عواطف خویشتن و در نتیجه بر رفتار خویش دارند. سومین راه حل، تشرف بر مرگ در آغوش کشیدن فرشته مرگ. آخرین راه رسیدن به آزادی شخصی آماده کردن خویشتن برای تشرف مرگ است و پذیرفتن مرگ به عنوان استاد. آنچه فرشته مرگ میتواند به ما بیاموزد این است که چگونه حقیقتاً زنده باشیم. ما آگاه میشویم که هر لحظه ممکن است بمیریم. فقط لحظه حاضر را برای زنده بودن در اختیار داریم. حقیقت این است که نمیدانیم فردا میمیریم یا نه. چه کسی میداند؟ ما این تصور را داریم که سالهای زیادی در آینده به ما تعلق دارد، ولی آیا این طور است؟ اگر به بیمارستان برویم و دکتر به ما بگوید که فقط 1 هفته برای زندگی فرصت داریم، چه می‌کنیم؟ همانطور که قبلا گفتیم، 2 راه وجود دارد. یکی این است که رنج بکشیم چون قرار است بمیریم و به همه بگوییم بیچاره من دارم میمیرم و غمنامه‌ای حقیقی به وجود بیاوریم. انتخاب دیگر این است که از هر لحظه برای شاد بودن استفاده کنیم و آن کاری را بکنیم که واقعاً دلمان می‌خواهد. اگر فقط 1 هفته دیگر زنده هستیم، پس بگذارید از زندگی لذت ببریم. بگذارید زنده باشیم. می توانیم بگوییم من دیگر خودم خواهم بود. از این به بعد سعی نمی کنم به خاطر خوشایند دیگران زندگی کنم. دیگر از اینکه درباره من چه فکر می کنند نمی ترسم. چه اهمیتی دارد که آنها راجع به من چه فکر می کنند وقتی قرار است هفته دیگر بمیرم؟ دیگر خودم خواهم بود. فرشته مرگ به ما می‌آموزد که هر روز طوری زندگی کنیم که انگار آخرین روز زندگی ماست. انگار که فردایی نخواهد بود. ما می‌توانیم هر روز را با این جمله آغاز کنیم. من بیدار شدم و خورشید را می‌بینم. سپاس خود را به خورشید و به همه کس و همه چیز عرضه می‌کنم چون هنوز زنده هستم و 1 روز دیگر برای اینکه خودم باشم دارم. من زندگی را این گونه می‌بینم. این آن چیزی است که فرشته مرگ به من آموخته است. کاملا پذیرا بودن و دانستن اینکه هیچ دلیلی برای ترسیدن وجود ندارد و البته با کسانی که دوست می‌دارم عاشقانه رفتار می‌کنم چون ممکن است آخرین روزی باشد که می‌توانم به آنها بگویم چقدر دوستشان دارم. نمی‌دانم که آنها را دوباره خواهم دید یا نه. برای همین هم نمی‌خواهم با آنان دعوا کنم. در صورتی که من با شما دعوای مفصلی بکنم و تمام عواطف مسمومی را که دارم به شما منتقل کنم، اگر شما فردای آن روز را بمیرید، من چه کنم؟ وای، خدای من، قاضی من را محکوم می کند و من از آنچه به شما گفتم احساس گناه خواهم کرد. همچنین احساس گناه می کنم چون به شما نگفتم که چقدر دوستتان دارم. عشقی که مرا خوشحال می کند، عشقی است که می توانم با شما تقسیمش کنم. چرا نیاز دارم که عشق به شما را انکار کنم؟
مهم نیست که شما در مقابل مرا دوست داشته باشید یا نه. ممکن است من فردا بمیرم یا شما فردا بمیرید. آنچه مرا خوشحال می کند این است که بگذارم بدانید چقدر دوستتان دارم. شما می توانید اینطور زندگی کنید، به این شکل خود را برای تشرف به مرگ آماده کنید. آنچه در تشرف به مرگ اتفاق می افتد این است که رویای قدیمی که در ذهن خیش دارید برای همیشه می میرد. مسلما خاطراتی از انگل خواهید داشت، از آزیج، قربانی و باورهای اعتیادی خود، اما انگل دیگر زنده نخواهد بود. آنچه در تشرف به مرگ می میرد انگل است. به دلیل وجود قاضی و قربانی تشرف به مرگ آسان نیست، چون آنها با تمام امکانات خود مبارزه می کنند. آنها نمی خواهند بمیرند و ما احساس می کنیم خودمان هستیم که داریم می میریم و به همین دلیل از مرگ می ترسیم. وقتی در رویای سیاره زندگی می کنیم مثل این است که مرده باشیم. هر کس از تشرف مرگ زنده بیرون بیاید هدیه شگفت‌انگیزی دریافت می کند و آن رستاخیز است. رستاخیز یعنی برخاستن از میان مردگان، زنده بودن، دوباره خود بودن. رستاخیز مثل کودک بودن است، وحشی و آزاد بودن، اما با یک تفاوت. تفاوت در این است که آزادی ما با خرد همراه است، نه با معصومیت. ما قادریم اهلی شدنهای خویشتن را در هم شکنیم، دوباره آزاد باشیم و ذهن خویش را شفا بخشیم. ما تسلیم فرشته مرگ می شویم، با این دانش که انگل می میرد و ما با ذهنی سالم و عقلی کامل زنده می مانیم. آن وقت آزادیم که از ذهن خود استفاده نماییم و زندگی خود را بکنیم. این چیزی است که در روش تولتک ها فرشته مرگ به ما می آموزد. فرشته مرگ به سوی ما می آید و می گوید می بینی؟ هرچه اینجا هست از آن من است، نه از آن تو. خانه‌ات، همسرت، فرزندانت، اتومبیلت، شغلت، پولت، همه به من تعلق دارد و من هر وقت بخواهم میتونم اونها رو ازت بگیرم. اما فعلا تو میتونی از اونها استفاده کنی. وقتی تسلیم فرشته مرگ شدیم برای همیشه شادمان خواهیم بود. چرا؟ زیرا فرشته مرگ گذشته را میگیرد و به زندگی اجازه میدهد که جریان یابد. هر لحظه‌ای که می‌گذرد فرشته مرگ آن بخش مرده را می‌گیرد و ما می‌توانیم در زمان حال زندگی کنیم. انگل می‌خواهد که ما گذشته را با خودمان حمل کنیم و این زنده بودن را بسیار سنگین می‌کند. وقتی می‌کوشیم در گذشته زندگی کنیم، چگونه می‌توانیم از زمان حال لذت ببریم؟ وقتی در رویای آینده هستیم، چرا باید بار گذشته را بکشیم؟ چه وقت می‌خواهیم در زمان حال زندگی کنیم؟ این چیزی است که فرشته مرگ انجام دادنش را به ما می‌آموزد.